علیکم. علیک سلام. میخواستم خانم رکسانا رو ببینم. الان اینجا نیستن. اگه خدماتی میخواین بگین، در خدمتم. نه، چند روز پیش دیدمشون، باهاشون در مورد استخدام حرف زدم. آها که اینطور. الان میان. چند لحظه صبر کنید. راستی اسمتون چیه؟ فهیمه. یکی دوباری سراغتون ازم میگرفتن، ولی زمان زیادی گذشته. تو این مدت کجا بودین؟ درگیر یه سری مشکلات بودم، نتونستم زودتر بیام اینجا. ایشون کس دیگه ای رو استخدام کردن؟ اینو خودشون میتونن بهتون بگن، نگران نباشین. شما لطفاً بشینین، دیگه کم کم میرسن. خاله، تو اینجا چی میخوای؟ با کی اومدی اینجا؟ امجد که نیاوردت اینجا ها؟ نه خاله، من تنها اومدم. واسه چی اومدی اینجا؟ بگو چرا اومدی؟ خاله باید یه حرف خیلی مهمی رو بهتون بزنم. چه دختر بی حیا و بی شرمی هستی تو؟ تنهایی حاضر شدی اومدی خونه من هیچ حرفی باهات ندارم. از اینجا گم شو برو. خاله یه بار حرفمو گوش بدین لطفاً. آره اون روز حرفایی زده شد که نمیدونم چرا مامانم اونا رو بهتون گفت، ولی من میخوام برای هر کلمش ازتون عذر بخوام. نذارین من و امجد با کسای دیگه ای عروسی کنیم. ما نمیتونیم بدون هم زنده بمونیم. تو دقیقاً این مادرتی. تو واقعا فکر کردی دختر بی حیا و بی شرمی مثل تو رو برای پسرم میگیرم؟ تو رو عروس خودم میکنم؟ همچین چیزی رو به خوابم نمیبینی. من فقط به خاطر خوشحالی امجد اومدم خونتون. تشنه هم بمیرم محاله یه قطره آب از خونه شما بخورم. فهمیدی؟ خاله شما هر گله ای از مامان دارین و من قبول میکنم. اصلا شما راست میگین. اگه بخواین بعد از عروسی رابطمو باهاش تموم میکنم. اصلا رابطه چیه؟ قیافشم دیگه نمیبینم، یادم میره مامانم چه شکلی بوده. فقط لطفاً منو قبول کنید. من نمیتونم بدون امجد زندگی کنم. من میمیرم. ببین دردانه، حرفمو خوب گوش کن. اگه اینقدر دلت ازدواج و عروسی میخواد، برو به مامانت بگو که کاراشو درست کنه. بی به هست بی به هم بمونه. اینقدرم دنبال شوهرای مردم نباشه. شوهر خودش که مرده، میخواد شوهر ما رو هم ازمون بگیره. گوشاتو باز کن ببین بهت چی میگم. اگه مادرت این کاراشو کنار نذاره، شما دوتا خواهر کل عمرتون ترشیده میمونی. هیچ کسم نمیاد بگیرتتون. گم شو، از خونه من برو بیرون. خاله چرا عصبانیتت از مامانو سر ما خالی میکنی؟ من میدونم که امجد به جز من با کس دیگه ای ازدواج نمیکنه، هیچ وقت نمیکنه، برای اینکه اونم نمیتونه بدون من زندگی کنه. ولی اگه شما سعی کنین یا بتولی یا یکی دیگه رو به زور برای امجد بگیرین تا با هم ازدواج کنن، اون هیچ وقت خوشبخت نمیشه. بالاخره یه روز دوباره برمیگرده پیش خودم. خاله هاجر لطفاً سعی کنین حرفمو متوجه بشین، خواهش میکنم. یه تصمیم اشتباه شما زندگی ما دوتا رو داره نابود میکنه. همه دلخوشی ما رو ازمون میگیره. شما به من کاری ندارین باشه، پس حداقل به فکر خوشحالی پسرتون باشین. بهتون 1000 بار التماس میکنم خاله، منو امجد از هم جدا نکنین. لطفاً امجد و دست کسی دیگه ای نسپارین. ما همو دوست داریم خاله، بین ما دوتا وای نستین، ازدواج ما رو به هم نزنین. جدا؟ پس این تصمیمو گرفتی؟ اون گوشاتو خوب باز کن دردانه. این زیبایی تو
که به خاطرش پسرم دنبالت افتاده و تو هم ولکنش نیستی؟ من اونو از بین میبرم، روی صورت دستید میپاشم دختر. فهمیدی یا نه؟ از امروز به بعدم اگه اسم پسرمو بیاری دیگه من تقصیری ندارم. چرا اینطوری میکنی؟ که دارم بهت میگم. برو خاله، ازتون خواهش میکنم یه بار حرف منو گوش کنی. خاله وای خدایا، مادر و دختر دنبال شوهرم و بچم افتادن. چی کار کنم من؟ ول کنم نیستن انگار. پدرشونو در میارم، هم فهیمه همین دخترش. یه لحظه لطفاً. کیفم اونجاست، برام میاریش؟ بله الان میارم. گلناز، دختر خوبم، عروس شدی، چقدر خوشگل شدی. خدا از چشم بد دورت کنه. شما کی هست؟ ببخشید. ببینم تو اینجا چی کار میکنی؟ بیا دنبالم. بیا دیگه بیا. ببین دردانه، حرفمو خوب گوش کن. اگه اینقدر دلت ازدواج و عروسی میخواد، برو به مامانت بگو که کاراشو درست کنه. بی به هست بی به هم بمونه. اینقدرم دنبال شوهرای مردم نباشه. شوهر خودش که مرده، میخواد شوهر ما رو هم ازمون بگیره. گوشاتو باز کن ببین بهت چی میگم. اگه مادرت این کاراشو کنار نذاره، شما دوتا خواهر کل عمرتون ترشیده میمونی. هیچ کسم نمیاد بگیرتتون. گم شو، از خونه من برو بیرون. जाने कहाँ मेरी हर खुशी क्यों किसे अपना कहे कोई अपना नहीं कैसे जीना मुझे تشنم شده. آب. دردانه، دردانه دخترم، دردانه. صدای منو نمیشنوه. چرا؟ انگار تو اتاقش نشسته، مثل اینکه صدام نمیره. بعدم که چرا کسی حواسش به یه مادر بزرگ نیست که کمکش کنه؟ خودم برم. کو عینکم کو؟ کجا گذاشتمش؟ دردانه، دردانه، دردانه. دردانه معلوم نیست کجا رفته. معلوم نیست کجاست. تشنمه، خیلی تشنمه.
الهی شکر. دردانه دردانه چم شده؟ یه چیزیم شده. یه چیزیم شده. فهیمه. حالم بده. حالم بده. فهیمه. مادرت. اوی. حالم بده. فهیمه. آی فهیمه. یه چیزیم شده. حالم خوب نیست. نه یه چیزیم شده. چی شده؟ یه اتفاقی داره میفته. نمیدونم چیم شده. چی شده؟ نمیدونم. چی شده؟ فهیمه عزیز دلم، تو یه جورایی خیلی دیر اومدی. منم مجبور شدم به جات یکی دیگر رو بیام بذارم. ولی خب نگران نباش، یه کار دیگه برات پیدا میکنم. فقط همینقدر یادت باشه یه وقتایی کار به میل خودته، یه وقتایی هم باید به میل بقیه کار کنی، ولی مجبوری انجامش بدی. برای اینکه آدم به پول نیاز داره. برای پول در آوردنم خب آدم باید انسانیتش رو بذاره زیر پاش دیگه. ببینین من هر کاری به هم بگین انجام میدم. حاضرم هر کاری بگین براتون انجام بدم. همه یه سعیمو میکنم. گفتی چند وقت بیوه شدی؟ منظورم اینه که چند وقت میشه که شوهرت فوت کرده عزیزم؟ 15 سال شده. چطوری این همه سالو بدون اینکه ازدواج کنی گذروندی؟ البته خیلی خوبه. امکان نداره کسی بهت پیشنهاد ازدواج دوباره نداده باشه، مگه نه؟
حتما به خاطر دخترات روی خواستهات همیشه پا گذاشتی، درسته مگه نه؟ همینطوره. یه چیزی بهت بگم، انسان فقط باید وقتی برای خانواده فداکاری بکنه که مطمئن باشه این فداکاری به نفع خودش قراره تموم بشه. به هر حال هر کاری که فکر کردی بهتره همون کارو کردی. اینو بگیر. من؟ این برای چی؟ فکر کن یه جورایی پیش پرداختته. نگهش دار. حالا دیگه برو. شمارتو که دارم. همین که کاری پیش بیاد بهت زنگ میزنم. فقط یه چیزی یادت باشه، پول به میل توه. کار به میل ماست. بله باشه. راستی یکم صاف وایسا. وایسا، باید ازت یه عکس بگیرم. باشه، صاف وایسا. آها، خیلی خوبه. یکی دیگه هم بگیرم. خوشگله. باشه، حالا دیگه برو. هنوز برنگشته. حتما سرش با اون گرمه. واسه چی به گوشی من میسکال انداخت که یقه منو بگیرن، بعد خودش بره با اون بچرخه و بگرده. حالا بهت نشون میدم نجیب احمد. دردانه؟ دردانه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مادر بزرگ! مادر بزرگ! مادر بزرگ! دردانه! مادر بزرگ! مادر بزرگ پاشو! بلند شو! مامان! دردانه! بیای کمک! بلند شو! پاشو مادر بزرگ! بلند شو! مادر بزرگ! مادر بزرگ! بلند شو! الو، تو کجایی؟ باشه. امران؟ بله بابا. پسرم برو داخل و خبر بده وقت بردن جنازه است. بابا هنوز عمو نجیب نیومده. نمیخواین منتظرش بمونیم؟ خودش زنگ زد. بعد کندن قبل میره مسجد کارا رو بکنه. تا اون موقع جنازه رو میبریم. باشه بابا، من به داخل خبر میدم. برو پسرم.
कैसे जीना मुझे ऐ मेरे खुदा बता मुझे है गिर रहे ये आंसू कैसे रुके खुदाया बस में मेरे नहीं है ऐ मेरे खुदाया है सब जानता तू लिखता है तकदीरें हाथ जो मैंने थामा مامان उसी ने है गिराया ऐ मेरे به خاله فهیمه بگین که وقت بردن جنازه است. باید جنازه رو ببریم. خیلی خوب باشه. میگن وقت بردن جنازه است. باید جنازه رو ببرن. باید جنازه رو ببرن. از شماها کسی میخواد واسه آخرین بار صورت مادرجان رو ببینه؟ وقت بردن جنازه شده. چی شد پسرم؟ خبر دادی؟ آره بهشون گفتم. باشه بریم، وقت بردن جنازه است. بیا بیا. بلندش کنید، مراقب باشید. بریم. به عزت و شرف لا اله الا الله. فهیمه بسته دیگه. چرا رفتی؟ فهیمه چی منو تنها گذاشتی؟ صبر داشته باش. آروم باش. بسته دیگه. فهیمه تو باید صبر داشته باشی. این که تسلیم خواست خدا بشی نشونه یه ایمانته. بس کن دیگه. آروم باش. هممون باید از این دنیا بریم عزیزم. منم مادر جان، بعدم بقیه‌مون. کسی تو ابد اینجا نمیمونه. خواهر حاجت راست میگی. هر کی میاد یه روزی هم میره. با رفتن یکی واقعا دل بازماندهاش میشکنه. اما اینم یه قسمت از زندگیه. پدر و مادر ما هم رفتن. تو باید صبر داشته باشی فهیمه. خودت هیچی به خاطر بچه هات. ببین چطوری گریه میکنم. به اینا رحم کن. باید واسه اینا بمونه. به جز تو کسی رو ندارم. بریم. بس کن دیگه. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره. اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. किसके दो वास्ते छूटा जो हाथ तेरा फिर कुछ ना रहा क्यों गम गले
کردی رفتی مادر جان. خیلی دلت میخواست بری پیش اخترت. نه همش داشتی یادش میکردی. برای همینم شما رو برد پیش خودش. من دلتنگتون شدم مادر جان. خیلی خوب میدونستین که به جز شما کسی رو ندارم، ولی بازم بلم کردین و رفتین. حالا من چیکار کنم؟ امروز یتیم شدم مادر جان. یتیم شدم. در خونه باز مونده بود. خیلی صداتون کردم ولی کسی نیومد. مجبور شدم بیام اینجا. مطمئن بودم که تو حتما بیداری. خب من درگیر کارای کفن و دفن بودم و نتونستم به تسلیت بگم. خیلی ناراحت شدم. واسه یه مادر بزرگ تکیهگاه بزرگی بود. چی کار میشه کرد؟ هرچی خدا بخواد میشه. ولی تو لازم نیست نگران چیزی باشی. من همه کارا رو کردم. من خودم هماهنگ کردم که توی این خونه تا 3 روز اجاق روشن نمیشه. از صبحانه تا شام شب همش هماهنگ شده. همه چی میاد اینجا. نگران نباش. بعدشم ختم خودم هماهنگ میکنم. تو فقط مراقب خودت باش. من رفتم. امجد پسرم، بابات هنوز نیومده خونه. این موقع شب شده. یه زنگ بزن خبر بگیر. نکنه خونه فهیمه رفته باشه. من از کجا بدونم مامان؟ من که با شما رفتم و با شما هم برگشتم خونه. خیره؟ چرا انقدر عصبانی اینجا نشستی؟ بهتون گفتم یک کم دیگه اونجا بمونیم، ولی شما عجله داشتین که برگردین. خب پس چی کار میکردیم؟ جنازه رو بردن، مردمم کم کم رفتن. به خاطر تو باید میشستم اونجا و برای مادرجان تو سرم میزدم. مامان بین ما و مردم فرقه. میدونی ما با اونا فامیلیم. خب بیشتر از فامیل بودنمونم حواسم بهشون بوده. اول از همه رفتم اونجا، بیشتر از همه قرآن خوندم، آخر از همه هم اومدم. دیگه چی کار میکردم؟ مامان به نظر من محترمانش این بود که شما امشب اونجا میموندی. خب حالا تو لازم نکرده به من درس اخلاق بدی. عزاداری بود که رفتم خونه اون زن، وگرنه اون زن لیاقت اینو نداره که آدم تو غم و غصه‌ش هم شریک بشه. دیگه بیشتر از این نمیخواد بحث کنی. به بابات زنگ بزن ببین کجا مونده. مردایی مثل بابات حتی موقع عزاداری هم دست از عشق عاشقی بر نمیدارن. مامان من زنگ نمیزنم، شما میخواین خودتون زنگ شما بزنید. پدر و پسر فکر همه دنیا هستی. بی فکر بودنتون فقط واسه منه. همینجا بشین. نجیب احمد تو هم فرصت گیر آوردی واسه فهیمه دلسوزی کنی. تا وقتی با دست خودش اشکای اونو پاک نکنه دلش آروم نمیگیره. با خودم گفتم حتما امشب بر نمیگردی خونه. از زنی مثل تو همچین توقعی میشه داشت؟ زنی مثل من؟ منظورت چیه زنی مثل من؟ زنایی مثل من خیلی خوبن که میشینن تو خونه و نگران شوهرای خودشون هستن، نه مثل زنای دیگه که به مردای غریبه فکر میکنن. زنی مثل من
اون زنایی که تو ازشون خوشت میاد نجیب، اونا فقط از دور خوبن. اخلاقشون رو وقتی رو میکنن که به آدم نزدیک میشن. از این آدم چیزی رو نمیشه فهمید تا وقتی که چشماتو ببندی. ببین هاجر، من الان خیلی خستم، نمیخوام باهات بحث کنم. حالا واسه چی فرار میکنی؟ روک و راست بهم بگو که جوابی برای حرفای من نداری. آره جوابی ندارم. حالا چی کار میکنی؟ نه خیر، من نمیتونم کاری کنم، ولی خدای من خیلی کارا میکنه. یادت باشه نجیب احمد، اگه بهم ظلمی بکنی یه نفرینی میکنمت که تو کل عمرت یه روز خوش نبینی. ببین هاجر، ازدواج دوم از نظر شرعی هیچ گناهی نداره. تازه ازدواج مرد با یه زن بی‌پناه مثل فهیمه ثوابم داره. پس میخوای به خاطر ثوابش فهیمه رو عقد کنی نجیب احمد؟ آره. پس همین یه راه برای ثواب کردن مونده دیگه. هیچ وقت ندیدم نمازای واجب تو بخونی، هیچ وقت ندیدم به یه فقیر کمک کنی. فقط ازدواج با فهیمه است که ازش ثواب میبری. آره من تصمیممو گرفتم، از حالا هم نماز میخونم کامل. امر دیگه ای بکن، هر کاری که دوست داری بکن شوهرم، ولی یادت باشه تقاصشو پس میدی. اسم من هاجره ها. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فهیمه، خدا بیامرز اختر اگه امروز زنده بود نمیذاش حتی نگاهی یه مرد نامحرم به صورت زنش بیفته. ولی فهیمه، الان که تو مجبوری کار کنی دیگه باید بفهمی دیگه این دور و زمونه واسه زن قشنگ و جوانی مثل تو خوب نیست که هر جایی بری و واسه شون کار کنی. تو حواست به آدم باش، چون که مردم بیرحم شد یه چیز دیگه، ولی یه چیز دیگه نشون میدن. واسه همین باید خیلی حواست جمع باشه. میفهمی که مادر بزرگ، مادر بزرگ، مادر بزرگ، دردانه، مادر بزرگ، مادر بزرگ پاشو، بلند شو، مامان. مامان چی شده؟ چرا تو نخوابیدی؟ میشه امشب پیش شما بخوابم؟ من خیلی میترسم. بیا عزیز دلم. مامان، من رفته بودم امتحان بدم. چرا شما و دردانه رفتین و مادر بزرگو تنها گذاشتین تو خونه؟ دردانه خونه نبود. نه مامان، وقتی اومدم خونه دردانه توی خونه نه. خواستم برم پیشش که دیدم مادر بزرگ تنها افتاده رو زمین. خیلی سعی کردم بلندش کنم ولی نتونستم. مامان،
چرا زندگی ما اینقدر سخته مامان؟ قبلا بابا رفت، حالا الانم مادر بزرگ. اگه بابا امروز زنده بود زندگیمون اینقدر بد نبود مامان. نه ما تنها میمونیم. نه این مشکلات برامون همیشگیه. تو میدونی خدا خودش بنده هاشو تو این امتحانم میذاره. وقتی هم من مردم به جای گله و شکایت صبر داشته باشین و شکرگزار بشین. حتما ازشو از خدا میگیرین. پس که امتحانای ما تموم میشه مامان. یه امتحانمون تموم میشه. آروم باش عزیزم، آروم باش.